اگر شمعدونیتون بد فرم شده، بهتون گل نمیده، دوست دارین هرسش کنین یا نه اصلا دوست دارین شمعدونی تکثیر کنین، این ویدیو برای شماست، چون میخوام همه این موارد رو بهتون توضیح بدم و در آخر این شمعدونی رو تکثیر کنیم. شمعدونی یکی از بهترین گیاهاییه که میتونین بیرون از خونه ازش نگهداری کنین، چون هم حس و حال خوبی بهمون میده، همین که خیلی مقاومه و گلای خوشگلی میده. اما یکی از مشکلاتی که همه با این گیاه دارن اینه که چرا بهم گل نمیده و این اتفاق چند تا دلیل داره. کلاً گیاهای فصلی احتیاج دارن نور عالی دریافت کنن تا برن به سمت گلدهی. این شمعدونی که میبینین اینقدر بزرگ شده اما گل نداره، به خاطر اینه که تو طبقات پایین استند توی گلخونه بوده و نور کافی دریافت نکرده، برای همین به سمت گلدهی نرفته، یا اگر گل داده گلای خیلی ریز و کوچیکی داده. حالا اگر شما نور خوب داشته باشین، یکی از دلایلی که باعث میشه گیاهتون گل نده اینه که کوددهی درستی براش ندارین. کود سویس استفاده میکنین. کود سویس کلا برای گیاه گلدار ممنوعه، قبلا علتشو بهتون گفتم، اما برای شمعدونی هر 3 ماه یک بار میتونین هیومیک اسید بدین. بجز اون کود فسفر، کود پتاس یا کود گلدهی جز کودای پای ثابت و ضروری این گیاهه. بجز این دوتا جلبک دریایی هم میتونه تا حدی برای این گیاه مناسب باشه. و در آخر این گیاه جز گیاهاییه که احتیاج به کود آهن داره، پس توی برنامه کوددهی کود آهن هم باید داشته باشین. این از کوددهی گیاه. سومین علتی که باعث میشه شمعدونی بهتون گل نده اینه که خاک خوبی براش استفاده نکردین. خاکش مثلا 2-3 سال مونده و فقیر شده، اصلا قدرت این رو نداره که کودایی که براش استفاده میکنیم برای گیاه قابل جذب کنه. پس سومین مورد خاکه. حالا بعضی وقتا هم هست همه شرط نگهداریش عالیه، آبیاری، کوددهی، خاک، نور، همه چیز خوبه، اما چرا باز گل نمیده؟ شمعدونی جز گیاهاییه که مثلا 2-3 ماه که گل میده، چند هفته ممکن اصلا بهتون گل نده و این میره انگار توی دوره استراحت. توی اون شرایط از گیاه نمیتونین انتظار داشته باشین که بهتون گل بده و اینجا یه چیزی که خیلی میتونه روی گلدهی گیاه تأثیر بذاره اینه که بیاین هرسش کنین. دوره استراحت بهترین زمان هرسه. همون هرسی که برای گیاه انجام میدین خودش 10 برابر یک کوددهیه. باعث میشه گیاه هم خیلی پر و خوشگل بشه، همین که بره به سمت گلدهی و خب این شکلی میتونین یه شمعدونی پرگل داشته باشین. یه نکته تو پرانتز بهتون بگم، وقتی گیاهتون گل داد و گل خوش شد، حتما گلش رو از روی گیاه جدا کنین. گلای خوش، برگای خوش، اینا رو جدا کنین که انرژی گیاه صرف نگه داشتن اون برگ و گل خشک نشه. حالا الان اهمیت هرس رو برای این گیاه متوجه شدین. حالا ما که قراره هرس بکنیم، چرا اون هرسی که انجام میدیم ازش استفاده نکنیم؟ یعنی اینکه چرا گیاهو تکثیر نکنیم؟ که توی این ویدیو میخوام راحت ترین روش تکثیر شمعدونی رو براتون بگم و این شمعدونی به این بزرگی رو با هم دیگه تکثیر کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ تکثیر شمعدونی، ممنون میشم که این ویدیو رو لایکش کنین، برای بقیه بفرستین که من یه انرژی خیلی خوب بگیرم. خب برای تکثیر شمعدونی ما باید یه ساقه‌ای رو انتخاب کنیم که همینقدر قطور شده باشه. مثلا این ساقه های نازک این شکلی اگر باشه ممکنه که به همون درست ریشه نده، یا مثلا این البته خوبه ها، اما این عالیه. پس اولین کار اینه که اون ساقه‌ای که از همه بهتر رو انتخاب کنین که این شکلی باشه. خب برای تکثیر شمعدونی ما میایم یه ساقه حداقل 10 سانتی رو در نظر میگیریم. من فکر میکنم اینجا براش خیلی خوبه. از این قسمت تا زیر این بندو من برش میدم. مورد بعدی وسیله تیز و تمیزی که همیشه بهتون گفتم و با قارچ‌کش یا الکل میتونین ضد عفونیش کنین. حالا من میام از زیر این بند اوریب برش میزنم. اینم قلمه‌ای که از گیاه جدا کردم. حالا حتما برگای پایینی رو باید جدا کنید. این نکته خیلی مهمه چون انرژی گیاه صرف نگه داشتن این برگ‌ها نشه. 2-3 تا برگ بمونه کافیه.
حالا این گیاه این شکلی رشد کرده چون چسبیده بود به دیوار و این شکلی رفت بالا، دیگه چاره ای نیست. اما حالا اینجا بعد بذارم این قسمتی که بریدم خشک بشه، یا 1 ساعت میذارم تو محیط بیرون، یا اینکه میشه انتهاشو قارچ‌کش زد. حالا یه مدت گذشت، این یک کمی انتهاش پینه بست و الان بریم سراغ بستر کشت. بستر کشتی که میتونین استفاده کنین پرلیت با کوکوپیت و پرلیت. برای شمعدونی من ترجیح میدم که داخل کوکوپیت و پرلیت بذارم. یه مقداری البته لیکاپون هم داره که مشکلی نداره، شما هم اگر بخواین میتونین ترکیب کنین، اگر هم نداشتینم مهم نیستش، ولی کوکوپیت و پرلیت برای شمعدونی بهتره. اینم میدونین دیگه، کلا کوکوپیت و پرلیت هیچ ماده مغذی برای گیاه نداره و قلمه ها رو باید تو همچین بستری بزنین که ماده مغذی نداشته باشه. حالا یه مقدار بسترمون رو ما مرطوب میکنیم. حالا با یه وسیله این شکلی سوراخش میکنیم. اجازه ندین که قلمه این کار رو انجام بده چون ممکنه قسمت های آوندش آسیب ببینه. حالا گیاه ها این شکلی داخلش میذاریم و فیکسش میکنیم به همین راحتی. چون مرطوبه دیگه احتیاج نیست که الان دوباره بهش آب بدین، میذاریم بمونه داخل همین بستر. هر موقع که سطح خاکش خشک شد دوباره بهش آب بدین. زیاد از حدم آبیاری انجام ندین چون ریشه‌ای نداره که بخواد آبو دریافت کنه، فقط حالت مرطوب میخواد. اینم از تکثیر آسون شمعدونی. یه قلق بخوام بهتون بگم اینه که حتما از اون ساقه‌ای بعد قلمه بگیرین که قطور باشه، قشنگ بالغ شده باشه. اون ساقه‌های جوون به درد قلمه زدن، ریشه دادن و جوونه دادن نمیخورن. دیگه همه چی رو توضیح دادم و اگر سوالی داشتین توی کامنت ها بپرسین، من حتما جواب میدم. من همیشه داخل کانالم از جهت نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنید چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.